از صبح امروز شهرهای مختلفی میهنمون درگیر قیام و اعتراض و تظاهرات و اعتصاب بودن. یکی از استانهای پرشور در این فعالیت‌ها نه فقط امروز، در این دو ماه استان کردستان بود که در این قسمت از برنامه همراه هستیم با آقای فرید معدومی تا گزارشی داشته باشیم و صحبت‌های ایشون رو بشنویم از اون چه که در کردستان امروز افتاد. آقای معدومی سلام می‌کنم به شما، خوش اومدید. با سلام خدمت شما و بینندگان عزیز و با یاد شهدای قیام آبان عرض کنم که همونطوری که شما اشاره کردین امروز میزان خبرها خیلی زیاد بود و میشه گفت که اعتراضات و انقلاب دموکراتیک وارد مدار جدیدی از گسترش خود شده. امروز قیام در شهرهای کردی با اعتصاب شروع شد، اعتصاب مغازه‌داران و اعتصاب عمومی در شهرهای بخشایی از شهر کرمانشاه، روانسر، جوانرود، سنندج، دیواندره، سقز، مریوان، بانه، قروه، کامیاران، سرواباد، ماهاباد، بوکان، عرض کنم که اشنویه، پیرانشهر، سردشت، خلیفان، قروه، تکاب و میاندواب. اعتصاب در ادامه خودش همراه بود با تظاهرات مردم شهرهای کردستان و به طور خاص شهرهای بوکان، کامیاران، سنندج. کامیاران به خصوص در بانتپه کامیاران تمرکز بود، سنندج، ماهاباد، قروه، سقز. سقز همچنین تمرکز روی محله کریم آباد بود و همچنین در جوانرود درگیری بود. این اعتراضات میدونین در ادامه خودش به درگیری با مزدوران سرکوبگر مواجه شد، همچنین در روانسر درگیری بود، در ماهاباد به سنگربندی مردم در خیابان‌ها منجر شد، در بوکان همینطوری. همین الان که ما مشغول صحبت هستیم فرمانداری بوکان در شرف تسخیر مردم و مردم در خیابان‌ها سنگربندی کردند. امروز همچنین دانشگاه کردستان و دانشگاه رازی دانشجوها در صحنه بودند و به یاد قیام و در حمایت و یادآوری شهدای قیام آبان 98 به خیابون‌ها آمده بودند و دست به اعتراض و سر دادن شعارهای نظیر مرگ بر دیکتاتور و مرگ بر خامنه‌ای عرض کنم چنین شعارهایی رو دادن. عرض کنم که میخوام یک نکته ای رو اینجا دست بذارم روش. در شهرهای کردی اون چیزی که خیلی برجسته بود مثل سایر شهرهای ایران پیشتازی بخصوص زنان و دختران کرد بود که در همه جا در صفای جلویی تظاهرات بودند و شعارها رو هدایت میکردن و این در نوع خودش میشه گفت بی نظیره. درسته. آقای معدومی الان به چند خبر اشاره کردید، اون چیزی که اتفاق افتاد از تحسن گرفته دانشگاه ها، الان میگید که بوکان به سمت فرمانداری میرن مردم، که خب این یک مرحله جدیدی هست در این انقلاب اگه این اتفاق بیفته و در واقع موفق بشن که فرماندهی رو بگیرن و خب به نوعی با زمینه بازی رو عوض میکنه و اتفاقات دیگه‌ای در پیش رو هستش. اما خواستم از شما بپرسم که همه اخبار رو دنبال میکنید و مطلع هستید، چه نتیجه‌ای از قیامی که امروز در غرب میهنمون مشخصاً در کردستان اتفاق افتاد میگیرید و فکر میکنید چه نتیجه‌ای باید گرفت؟ عرض کنم که دو نکته خیلی مهم اینجا وجود داره. یکی همبستگی مردمه، همبستگی بسیار شکوهمند و نوع شعارها که مستقیما رأس نظام رو هدف میگیره، این خیلی حائز اهمیته. و مسئله دوم که خیلی مهمه، این قیام در تداوم قیام آبان 98 یعنی رژیم سعی کرد با سرکوب 98 و آوردن رئیسی قیام و انقلاب ایران رو بتونه سرپوش روش بذاره و اعتراضات مردم رو در نطفه خفه کنه. ولی قیام امروز، این چیزی که این روزها و ظرف دو ماه اخیر شاهدش هستیم، به خوبی بیانگر اینه که این قیام ادامه داره، انقلاب ادامه داره و میره که به سرنگونی تام و تمام رژیم آخوندی و دیکتاتوری دینی منجر بشه. بسیار عالی.
آقای مدیونی تشکر میکنم از گزارشتون، براتون آرزوی موفقیت میکنم در همه فعالیت هایی که این روزا دارید، امیدوارم که پیروز و سربلند باشید. با تشکر از فرصتی که در اختیار من قرار دادید، خیلی ممنون.